خب من امروز میخوام یه نقاشی انتزاعی بکشم با رنگ اکریلیک و میخوام شما با من همراه باشین که از 0 تا 100 بهتون نشون بدم که میخوام چه مراحلی رو طی بکنم. قدم الهام گرفتنه. همیشه که حالا خدایی نه، اکثر مواقع من این کار میکنم. قبل از اینکه اصلا وارد شروع کردن نقاشی بشم، اول باید تجسم کنم، الهام بگیرم و ببینم که حدوداً چه تم نقاشی و چه تم رنگی رو میخوام اجرا بکنم. برای این کار هی به منابع مختلف شروع میکنم سر زدن و نگاه کردن. کتاب هایی که دارم رو در میارم و شروع میکنم نگاه کردن به نقاشی یا عکس‌ها، ترکیب بندی ها، رنگ‌های ایده کلی میگیرم که حالا حدوداً چه چیزهایی موجوده که در واقع اون جرقه ها رو توی ذهن من روشن بکنه. حتی نقاشی هایی که قبلا خودم کشیدم یا مثلا توی پینترست نقاشی هایی که حالا مد نظرم هست رو نگاه میکنم. خلاصه یه نگاه کلی به چیزهایی که دور و برم هست و فکر میکنم ممکنه به من الهام بده میندازم که اون جرقه های اولیه همونطور که گفتم زده بشه، بعد میرم وارد مرحله بعدی میشم. مرحله بعدی انتخاب رنگ برای من. خیلی وقتا پیش میاد که من بومو میذارم شروع میکنم همون جوری که حسم هست رنگا رو میذارم و نقاشی رو شروع میکنم، ولی خیلی وقتا هم هست که برای خودم پالت رنگی میچینم. شروع میکنم رنگ ها رو کنار هم دیگه امتحان کردن، ببینم کدوم با کدوم توی روحیه اون موقع من یا توی نیاز نقاشی اون موقع من میگنجه. حتی شروع میکنم گاهی اوقات ترکیب بندی های کوچولو با همون رنگ ها اجرا میکنم توی ابعاد کوچیک که ببینم که حالا مثلا اون چیزی که میخوام در میاد با اون ترکیب رنگ ها یا نه. بعد که از پالت رنگیم دیگه کاملا در واقع آگاه شدم و خوشم اومد و اون تمی که خواستم رو تقریبا به دست آوردم، رنگ های مورد نظرم رو میسازم میذارم کنار و میرم وارد مرحله بعدی میشم. من خودم کاری که میکنم همیشه از روی کتاب همنشینی رنگ ها کمک میگیرم و ترکیب بندی ها رو میبینم، ببینم حالا کدوم به مود اون روز من نزدیک تره و اون رو انتخاب میکنم. در مورد کتاب همنشینی رنگ ها من یه ویدیوی جداگانه ساختم که چطور رنگ ها رو با هم دیگه ترکیب بکنیم، حتما اون رو ببینین. خیلی هم میپرسین که کتاب رو از کجا تهیه بکنیم. این کتاب رو من واقعا زمان هنرستانم گرفتم، یعنی نمیدونم چند سال 20 خورده سال پیش و خیلی قدیمیه، ولی مطمئنا هم آنلاین میتونیم پیدا بکنین، هم شهر کتاب ها فکر میکنم که داشته باشن. باز هم من خودم میرم حضوری مراجعه میکنم ببینم کجاها میتونیم این کتاب رو تهیه بکنیم، ولی میدونم که آنلاین حتما میتونین تهیهش بکنین. این 4 تا رنگی شدش که من ساختم و انتخاب اولیم هست. سفید و مشکی هم کنار این 4 تا رنگم میذارم که توی پروسه کار هر جا خواستم با سفید رنگا رو روشن کنم، با مشکی رنگا رو تیره کنم. مرحله بعدی زیرسازی بومتون هست. اگر که پارچه بومتون یعنی در واقع بوم‌های آماده بیرون رو میگیریم، پارچه‌های بوم در واقع پرداخت شدن و آماده هستن. ولی اگه پارچه بومتون خام هست و هیچ پرداختی نداره، در درجه اول باید روی سطح کارتون رو جسو بزنین. خب ولی اگر آماده باشه که من اکثرا آماده خودم میگیرم، نیازی به جسو نداره و فقط شروع میکنم با رنگ‌ها اون زیرسازی که دوست دارم رو انجام میدم. یعنی چی؟ یعنی که بوم آمادم رو میذارم روی سپایم و شروع میکنم با رنگ هایی که توی تم رنگی اون روزم هست و دوست دارم، رنگ ها رو به صورت نامنظم روی بومم میکشم بدون هیچ قاعده و قانونی. رنگ ها رو میپاشم، لکه میذارم، خط خطی میکنم، خیلی آزاد و رها، بدون که فکر کنم وای قرار اینجا چی بشه. فعلا فقط تخلیه رنگیه توی مرحله اول و ریختن
گرفتن اون ترس است، گرفتن اون شجاعت است، میدونین، گرم کردن دستتونه. وقتی این مرحله رو انجام بدین یه خورده دست و چشمتون گرم میشه، بعد دیگه خیلی قشنگتر و راحتتر و اصولی‌تر میتونین برین سراغ پالت رنگیتون. مرحله بعدی پالت رنگی مونه که دیگه وارد مرحله اجرایی میشه در واقع و من شروع میکنم با پالت رنگی که انتخاب کردم لکه گذاری و رنگ گذاری روی سطح کارم انجام میدم. ببینید توی این مرحله کاری که من خودم میکنم واقعا لایه به لایه شروع میکنم به کار کردن و هی هر قسمتی رو که رنگ میذارم میرم عقب نگاه میکنم ببینم چی کمه چی زیاده، بعد دوباره لایه بعدی رو اضافه میکنم و اصلا انتظار اینو ندارم که همون اول راه به نتیجه نهایی برسم. شما حتی ممکنه که یک هفته هی برین بیاین به این تابلو رنگ اضافه کنین و کم کنین. اینطوری نیستش که به اون نتیجه‌ای که میخواین همون اول مسیر برسین. خب پس خیلی صبور باشین و از پروسه لذت ببرین. در واقع من کاری که میکنم خودم اول سعی میکنم رنگ‌های یه خورده تیره تر رو اول بذارم و بعد کم کم شروع کنم رنگ‌های روشن رو بهش اضافه کردن. باز اگه نیاز بود رنگ تیره اضافه میکنم، باز روشن اضافه میکنم. هی این رنگ‌ها لایه به لایه به صورت چرخشی اضافه و کم میشن تا به اون نتیجه‌ای که من بخوام برسه این تابلو. بارها پیش میاد که توی کارتون میگین این خوب بوده چرا خراب شد، یعنی که همینجوری ولش کنم، ولی بعد هی وسوسه میشین میگین بذار حالا یه رنگ دیگه هم بذارم، بذار یه امتحان دیگه هم بکنم. مثلا این چالشی که آدم با خودش داره توی پروسه کار انتزاعی به نظر من خیلی جذابه. جا تو پروسه نقاشی کلافه شدین، دیدین نمیشه، داره خراب میشه، خوب نمیشه، اصلا اشکالی نداره، ناراحت نشین. این اصلا جزوی از نقاشی هستش. اگه به این مرحله رسیدین کار رو رها کنین و برین دورشین، دور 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 دور، بذارین چشمتون یکم چیزای دیگر رو ببینه، مغزتون استراحت بکنه، رنگ ها دیگه خیلی توی مغزتون نباشه، چون بعضی وقتا چشم ما رنگ زده میشه. من این اصطلاح رو براش گذاشتم، رنگ زده میشه. برین یه ساعت دو ساعت بعد دوباره بیاین ترکیب بندی رو نگاه کنین، ببینین چی کم داره چی زیاد داره، بعد دوباره شروع کنین لایه های بعدی رو اضافه بکنین.
پاستل گچی یه سری خطوط همینجوری توی کارم ایجاد بکنم. در واقع میخوام اکریلیک و پاستل گچی رو با هم ترکیب بکنم. خب اینم از نتیجه کار تا اینجا. من فعلا میخوام رهاش کنم. رنگ زده شدم به اون مرحله رنگ زدگی رسیدم. از ترکیب رنگ ها خیلی خوشم میاد. هم یه جاهای محو، یه جایی لکه گذاری، همونطور که دیدین یه جاهای با پاستل گچی روش کار شد. ترکیب رنگ ها خیلی قشنگه، ولی فکر میکنم که شاید بخوام بعداً دوباره روش کار کنم. اینو میذارم، یه روز میرم که رنگ ها از سرم بره بیرون، بعد دوباره میام. اگه روش اضافه کردم که حتما توی ویدیوهای بعدی بهتون نشون میدم. شما هم اگه احیانا به مرحله رسیدین که قفل شدین، دیدین نمیتونین ادامه بدین، رنگ ها دیگه اذیتتون کرد، رها کنین و برین بعداً برین دوباره سراغش. آخر کاری که من میکنم وقتی که تابلوم تموم شد، حالا تو هر زمانی یا اون روز یا حالا هفته ها بعد، ماه ها بعد، معلوم نمیکنه، وقتی که کار بالاخره تموم شد میذارم 2 هفته از اون نقاشی بگذره و مغز کار کامل خشک بشه. بعد شروع میکنم از وارنیش ها یا فیکساتیو ها روی کارم استفاده میکنم که در واقع کار من رو فیکس بکنه. خیلی مهمه که شما این مرحله رو استفاده بکنین اگر که میخواین دوام تابلوتون بیشتر باشه، طولانی تر براتون بمونه، در مقابل نور و گرد و خاک و عوامل محیطی محافظت بشه. خیلی خوبه که این کار رو حتما انجام بدین. حتما یک ویدیو جداگانه راجع به وارنیش ها و فیکساتیو ها براتون درست میکنم که ببینین چه جوری بعد این کار رو روی تابلوتون انجام بدین. خب اینم از مراحل نقاشی کردن من. توی یک ویدیو سعی کردم خیلی خلاصه بهتون نشون بدم. امیدوارم شما هم همینطوری سعی کنین که مرحله به مرحله کارتون رو جلو ببرین و خیلی سخت نگیرین، از پروسه لذت ببرین و اون ترس رو بذارین کنار و خیلی شجاعانه و آزادانه شروع کنین نقاشیتون رو روی سطح بومتون خلق بکنین. خیلی ممنون که ویدیو رو تماشا کردین. ممنون میشم اگر دوست داشتین حتما لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی باشین.